مطلب دومی که ما با آن مواجه شدیم عزیزان من در این فتنه های سالهای گذشته، فتنه ولایت فقیه بود عزیزان من، که این جماعت آمدن ادعا کردن آقای خمینی و قبل از ایشان نراقی و امثال ایشان، و خمینی من فکر در کلش جا گرفت و خوب این را تبلیغ میکرد که من وارث پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم و من اختیارات خود پیغمبر و امیر المؤمنین صلوات الله علیهما و آلهما را دارم. ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز، این کتاب البیع آقای خمینی، جزء ثانی، چاپ مؤسسه اسماعیلیان. بله ایشان ادعایش اینه، این صفحه 467. خمینی میگوید فقیه العادل. فقیه منظور از فقیه مجتهده ها، فقیه یعنی کسی که مجتهده. و این که شما بله یک چیز من برای دوستان عزیز خود که برنامه ما را تازه نگاه میکنن این را یادتان باشه که این اجتهاد، استنباط، استخراج احکام، همه اینا حق بازیه. نه استنباطی در کاره، نه اجتهادی در کاره، نه استخراجی در کاره. آن چیزی که حجت دوستان عزیز کلام اهل بیت علیهم السلام. الان من برای شما احادیث را خواندم، من استخراج کردم چیزی را چیزی را استخراج کردم. من یک چیزی که پوشیده باشد در داخل یک چیزی که دیگران نفهمند استخراج کردم که شما یک چیز را نفهمید. والله نه استخراجی بود نه استنباطی بود، هیچ چیزی نبود. من احادیث را برای شما شرح دادم و شما را هم خدا عقل داده، شما میفهمید اگر کسی برای شما این را شرح میداد. به جای این که اینا بگن شما از ما تقلید بکنید، یعنی هر چی که ما گفتیم برای شما حجته، به جای این اگر اینها به شما روایات اهل بیت علیهم السلام را میخواندند از برای خودشان این مقامات عظیمه که نیابت امام زمان علیه السلام، ولایت مطلقه فقیه یا ولایت مشروطه و این که اینا نایب خمس هستند میلیاردر بشن، این مقامات برای اینها به وجود نمی آمد دوستان عزیز. و اون وقت اینها از بر یک راوی بودن که برای شما کلام معصومین علیهم السلام را میرساندن و اون وقت شما بودید کلام بر شما عرضه بشود، شما بپذیرید، بله عمل بکنید. اگر عالم درست میگفت عمل بکنید، اگر شک کردید که درست نمیگوید از عالم دیگر میپرسیدید که این روایت معنایش چیه. اما دین را اینا تغییر دادن، آمدن گفتن حدیث اینا نه سراغش نروید، کلام اهل بیت علیهم السلام اصلا متروک، روایات اهل بیت علیهم السلام کسی دنبالش نمیر، نه از چند صد سال، و فقط کلام ما برای شما حجته. خب این چی میگوید؟ این میگه مجتهد. اون مجتهد چی کسیه؟ فقیه چی کسیه؟ اون کسی که رأی خودش را برای مردم، فکر خودش را برای مردم حجت میداند، یعنی دین خدا میداند. یعنی دین من خدا چیه؟ اون چیزی که من گفتم. فقیه عادل یعنی مجتهد عادل. جمیع مال الرسول و الائمه علیهم السلام مما یرجع الى الحکومت و السیاست، تمام اختیارات پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم و تمام آنچه که ائمه طاهرین علیهم السلام اختیار دارند از برای اینکه مردم را بر مردم حکومت بکنن و مردم را اداره بکنن. سیاست یعنی اداره، مردم را اداره بکنن. این اختیارات از برای کیه؟ از برای مجتهده. و اون مجتهد کیه؟ حالا مجتهدین که زیادن، از کدام میگه من هستم دیگه را الله بود. خب این حرفا را شما در کلمات خمینی زیاد شنیدید و میدانید و لزومی نداره که من تمام حرفای اون را نقل بکنم. دوستان عزیز این کتاب ولایت فقیه نوشته محمد عادی معرفه علیه ما علیه، حالا از دنیا رفته. اینجا ایشان در صفحه 105 ایشان شاگردای خمینی بود در نجف اشرف و شاگردای خمینی عموما در نجف اشرف از اون خبیث‌ترین طلاب، از اون لاترین طلاب، از اون شرورترین طلاب که یک آدم شریف در بین اینا شما سراغ ندارید. میگوید اما موارد شمول ولایت الفقیه فهي جمیع شؤون ولایت النبی صلی الله علیه و آله و الائمه. ولایت فقیه چیه؟ تمام شؤون ائمه علیهم السلام، تمام اختیارات و اختیارات پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم معصومه. پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم به یک مورچه ظلم نمی کند. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم. امیر المؤمنین علیه السلام من كنت مولا فهذا علی مولا یعنی الاولا بالتصرف. امیر المؤمنین علیه السلام، پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم، امام صادق علیه السلام، امام زمان علیه السلام، اینها اولا هستند بالتصرف، یعنی بر هر امری که امر بکنن باید طاعت کرد، چون معصومه، هیچ وقت خطا نمیکنه، هیچ وقت اشتباه نمیکنه. یک لیدری که هیچ وقت بر هیچ کسی ظلم نمیکنه و هر چی بگوید درسته و خدا این را گارانتی کرده، ضمانت کرده. الله تعالی، همون اللهی که از دل دانه بله این گلهای زیبا را میآفریند، میوه‌های شیرین را میآفریند، این که
بله از امینش کافیه برای قدرت الهی، برای علم بی‌نهایت الهی که از دل خاک چه میبراید. دوستان این پروردگار عالم، این خالق کون ضمانت کرده که اینها هیچ وقت خطا نمیکنن، هیچ وقت اشتباه نمیکنن. خب وقتی که این چنین شد، دیگر من همچین مولا و اربابی که دارم، همچین سید و سالاری که دارم، او هر چی بگوید درسته. و هیچ وقت ظلم نمی و یطعمون الطعام على حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. خودش گرسنه میماند، به بیچاره و فقیر، به دشمن خود غذا و آب میدهد. خب او این اختیارات را دارد، خدا به او داده. اما این جماعت دوستان اجتهاد را ببینید، فتنه اجتهاد را ببینید، فتنه استخراج را ببینید، فتنه استنباط را ببینید، فتنه را ببینید که رأی را آوردن دین درست کردن. گفتن چی؟ موارد و شمول ولایت الفقیه فهی جمیع شؤون ولایت النبی والائمه علیهم السلام. هر چی که به اختیار پیغمبر داره، یعنی همون اختیار النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم. بله كل امر كانت تشمله ولاية النبي بنص قوله تعالى النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم فإن ولاية الفقيه أيضا تشمله. هر چیزی که خدا در قرآن گفته النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم صلى الله عليه وآله، این بله این برای مجتهدم هست. اون مجتهدی که بله آمده کفایه تدریس میکنه، اون کتاب کفایه چیه؟ اون چی هست از دوستان عزیز کن؟ اگر شما تدریس کردید، شما اختیارات پیغمبر صلی الله علیه و سلم را پیدا میکنید. آخر ما کون کتاب را خواندیم، ما میدانیم اون هیچ بلایی نیست. اون چه جوهر انقلابی در شما پیدا میشود. خب دوستان عزیز وقتی که این را دیدید، خب این از اون اموریه که این از اون امور دوستان عزیز که کفر بودن اون صریحه. و این اصلا نه تنها موافق نص نیست، این کلام مجتهدین ما و این جماعت نه تنها موافق نه، این مخالف نص. و اون وقت مخالفت با ائمه علیهم السلام حدودی دارد. یک وقت مخالفت با ائمه علیهم السلام یک کلامش یک کمی مخالف ائمه علیهم السلام، یک وقت هم در حد کفر بالله هست. عزیزان ملاحظه بفرمایید، این کتاب الاصول من الکافی نوشته مرحوم کلینی، چاپ دارالکتب الاسلامیه. در این کتاب مبارک جلد اول ملاحظه بفرمایید، بله صفحه 372 از امام باقر علوم النبیین علیه الصلاة والسلام روایت فی قول الله عز وجل و یوم القیامة ترى الذین كذبوا علی الله وجوههم مسوده. روز قیامت شما کسانی که بر خدا دروغ بستند، علما کی بر خدا دروغ میبندد؟ که بر خدا دروغ میبندد؟ اون کسی که حدیث اهل بیت علیهم السلام را نقل میکنند و صحیح اونطوری که آمده برای مردم شرح میدهد، یا اون کسانی که در مردم میگوید حدیث اهل بیت علیهم السلام را شما نمیفهمید و من برای شما حدیث نقل نمیکنم، رأی من برای شما حجت است و اون وقت آراء او مخالف نصوص است. چه کسانی؟ آیا بله شما دیدید یک کافر بر خدا دروغ ببنده؟ شما دیدید یک آمریکایی بگوید در قرآن آیه این چنینه، در روایت پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم این چنینه؟ شما دیدید این را؟ دوستان عزیز چه کسی بر خدا دروغ میبندد؟ عالم، روحانی، کسانی که در حوزه جهلیه میشینن و عمامه بر سر میگذارن، اونها بر خدا چه کسی دروغ میبندد؟ قرآن مجید در این آیه مبارکه فرمود روز قیامت عجب روزیه. اون کسانی که در دنیا بر خدا دروغ میبستن میگفتن که بله خمینی اختیاراتش اختیارات پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم، خامنه‌ای اختیاراتش اختیارات امیرالمؤمنین علیه السلام، حسین زمانه. درسته؟ اونا رو میبینید که چهره های اونا سیاه سوخته هست. چهره های اونا این روز قیامت خواهد آمد عزیزان من. این روز قیامت حق و خواهد آمد. اگر شما مسلمانی، اگر ایمان، و ما در با شیعیان صحبت میکنیم اینجا، بحث ما با ایتیست ها که نیست. روز قیامت خواهد آمد، چهره های اینا سیاه سوخته، انتقام الهی خواهد آمد. بله امام باقر علوم النبیین علیه الصلاة والسلام فرمودن من قال انی امام ولیس بامام. اون کسی که این دروغ بر خدا دروغ میبسته، این کدام کسی هست که بر خدا دروغ بسته؟ که روز قیامت میاد این چنین به صورت یک مجرم، چهرهش سوخته، پوست ها، وقتی چهره انسان میسوزد پوست ها کش میشود، پوست بدن
پوست چهره عقب می رود، دندانها بیرون می آید، این بینی بسیار قبیح می شود، چشمها بسیار قبیح می شود کسی که می سوزد. خب امام باقر علیه السلام فرمود این اون دروغگویی هست که امام نیست اما میگوید من امام هستم. شما به من میگوید دوستان عزیز ادله ولایت فقیه را که ما در جایش بررسی کردیم، ادله ولایت فقیه عمدهش چیه؟ عمدهش حدیث روایت مقبوله عمر بن حنظله هست. روایت مقبوله عمر بن حنظله هست و بله که فرمود بله فإني قد جعلته عليكم حاكما. این کتاب انوار الفقاهه، کتاب البیع آقای مکارم شیرازیه. مکارم شیرازی معروف مشهور، میشناسید دیگه رو ایشان را، انوار الفقاهه ایشانه. بریم ایشان در این کتاب صفحه 457 میگوید اما الاول درباره مقوله عمر ابن حنظله فلا ينبغي الشك لمن رجع موارد استعمال كلمة الحكم والتحكم في القرآن الكريم والأخبار والآثار أن الأظهر فيها هو القضاء. امام صادق علیه الصلاة والسلام که فرموده اینی قد جعلته علیکم حاکما، کلمه حکم تحکم، کسی که برد روایت بخواند، این مکارم میگوید کسی که برد این را بخواند، قرآن رو روایت رو بخواند، میداند که معنی این قاضیه. امام علیه السلام فرموده من قاضی نصب کردم، داور نصب کردم، نفرموده که من صاحب حکومت نصب کردم. نعم فی استعمالات الفارسیه، بله در استعمالات فارسی الدارجه، استعمالات فارسی که رواج دارد بین مردم، ظاهرة فی الحکومه. حاکم معنایش چیه؟ معنایش فرمانروا، صاحب دولت. ولعل منشأ الاشتباه لبعض هو هذا، منشأ اشتباه برای بعضی ها، یعنی خمینی دیگر، خمینی منشأ اشتباه برای بعضی ها همینه که فارسی را با عربی قاطی کردن، فارسی را مرجع تقلید، فارسی را با عربی بله اون کسی که میگفتن روح خدا هست، بله آیت الله العظمى، رئیس الحوزه العلمیه، زعیم الحوزه العلمیه، فلان فلان فلان، نائب الامام روح الله الموسوی الخمینی، و فارسی را اینقدر نفهمید که این روایت در عربی در فارسی نیست و در عربی اینجا امام علیه السلام داور گفته یک کسی با هم دیگر اگر اختلاف پیدا کرد دو برادر برن پیش روحانی محل، پیش اون برای داوری برن، نگفت که روحانی محل را من بله ولی فقیه و او به اختیارات پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم را دادم. خیلی خوب دوستان عزیز، برگردیم به روایت امام باقر علیه السلام. روایت این بود که روز قیامت شما میبینید آیه قرآن مجید، اون کسی که به خدا دروغ بسته چهرهش سوخته، بله اون کسی هست که گفت من امام هستم و امام نیست، امام هستم و امام نیست. دوستان عزیز، ولایت فقیه، این کسی که میگوید که اختیارات من نفس اختیارات پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم هست و دلیلش چیه عزیزان؟ دلیلش به خاطر این که حدیث را به فارسی خوانده. این احمق اینقدر عقل نداشت که حدیث در زبان عربیه، حدیث را به فارسی خوانده، از او یک چیزای بافتن را شروع کرده، بافته تا اینجا که آمده رسید که تمام اختیارات پیغمبر، النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم، اون را منم. خب این شاه مصداق این هست یا نیست که کسی که امام نیست خودش را امام درست کرده؟ خامنه‌ای مصداق این هست یا نیست؟ است. خمینی نیست؟ است. ولایت فقیه آیا همین مقوله هست یا نیست؟ یا کسی که امام نیست خودش را امام درست کرده؟ قلت و این کان علویان، عرض کردم اگر اون شخص سید باشد از فرزندان امیرالمؤمنین علیه السلام، فرمودن و این کان علویان، فرمودن که عیبی نداره، علوی هم باشد باز هم این کافره. و همچنین و قلت و این کان من ولد علی ابن ابی طالب، باز اون شخص بسیار شیعی ساده بوده، اگر بازم سید باشه میرادین، فرمود که سید هم باشد، بله